سلام میکنم به همه دوستای خوبم. خوش اومدید به قسمت سوم از آموزش آیوتی. و توی این قسمت قراره که با هم با یه سری از مفاهیم توی آیوتی آشنا بشیم. توی سال 2014 گزارش‌هایی توی حوزه آیوتی انجام شد که به ترتیب خانه‌های هوشمند، شهر هوشمند، محاسبات هوشمند و شبکه‌های بین خودرویی و کشاورزی هوشمند شامل اونها بودند. که حالا توی ادامه هر کدوم از اینا رو با هم بررسی میکنیم و موضوعشون رو با هم باز میکنیم. اسمارت هوما هر تکنولوژی که برای هر کدوم از اشیاء خانه استفاده میشه، مثل گرمایشی، سرمایشی و اتصال آنها به شبکه اینترنت. هدف اونا مصرف بهینه انرژیه. و خب به عنوان مثال بخوام بهتون بگم، دمای خونه با دمای محیط تطبیق داده میشه و مقایسه داده میشه و اگه دمای محیط گرمتر بشه، وسایل سرمایشی زیاد روشن میشه و حالا زیادترش میکنه که دمای خونه بیاد پایینتر. و حالا بالعکس برای گرمایشی هم به همین صورته. یا اینکه توی بحث کشاورزی و باغچه مثلا میتونه آبیاری‌های هوشمند رو انجام بده وقتی که آب خونه، مثلا آب باغچه، رطوبتش کم میشه، شروع کنه آبیاری کردن باغچه. و مثال‌های دیگه که خیلی زیاده که شما میتونید با تحقیق کردن و سرچ کردن با انواع این اسمارت هوم آشنا بشید. مورد بعدی پوشیدنی‌های هوشمند منابع پیچیده‌ای هستند که همگی قرار است عضوی از اکوسیستم آیوتی بشن و قابلیت تعامل داده رو داشته باشن. همه پوشیدنی‌های هوشمند شامل قابلیت‌های زیر میباشند. اولین مورد واحد پردازشگر مرکزی یا همون میکروه. مورد دوم ورودی به صورت لمسی یا فشاری. مورد سوم خروجی و مورد چهارم سنسورها هستند. خب سوالی که اینجا پیش میاد اینه که آیا به هر پوشیدنی، حالا مثل دستبند یا عینک، میتوان اسم آیوتی رو گذاشت؟ توی پاسخ باید بگیم که خیر، پوشیدنی های هوشمند تشکیل یک اکوسیستم رو نمیدن، زیرا مجزایی از هم هستن و در هر شرکت یک اکوسیستم بسته به برند خود نوآوری محصول خود رو داشته است. در حالی که توی شبکه آیوتی ترکیبی از سرویس ها و ارتباط ها را دارد که از برندهای مختلف و منحصر به یک برند خاص نمی باشد. مورد بعدی شهر هوشمنده که توی یک شهر هوشمند لازمه توسعه پایدار، یعنی داشتن یک زیرساخت ICT بسیار مهمه. توسعه پایدار یعنی در همه شرایط چرخه اقتصاد بچرخه و این چرخه تک محوری نباشد. مفهوم اوپن دیتا توی شهر هوشمند اینه که دسترسی آزاد همگان به جریان داده، سرتیفیکت و ولیدیشن نهادی که در آن زیرساخت‌ها مورد تایید قرار می‌گیرند. سنسورها توی شهر هوشمند همه نوع سنسوری مورد استفاده است و توپولوژی‌های شهر هوشمند مثل زیگبی، KNXI، IEEE 802.11 و لورا میباشه. مورد بعدی وب هوکس که برنامه‌های کاربردی تعاملی برای ارسال رویدادها از الگوهای پاسخ و درخواست با نام سابسکرایب پابلیش برای ارسال رویدادها استفاده می‌کنند. ناشران پیام‌ها را به سرور مرکزی ارسال می‌کنند که بسته به نوع محتوای پیام، مسیریابی و توزیع پیام انجام میشه. سه تکنیک که از این مکانیزم پشتیبانی می‌کنند، وب هوکس شبیه نوتیفیکیشن هنگام ارسال پیام عمل می‌کنه. مورد دوم کامیت و مورد سوم وب ساکته یا وب سوکت. خب ممنون که با من همراه بودید. رسیدیم به پایان فصل اول از دوره و با مفاهیم و مفهوم شبکه IoT آشنا شدیم. توی بخش بعدی وارد بخش عملی میشیم و به صورت عملی پروژه عملی رو انجام میدیم که شما هم به صورت عملی آشنا بشید و بتونیم با سخت افزارهای IoT آشنا بشیم و اونها رو کانفیگشون کنیم. پس تا قسمت بعدی
شما رو به خدای بزرگ میسپارم. خدا نگهدار.